به دیدارم بیا هر شب در این تنهایی تنها و تاریک خدا مانند. دلم تنگ است، بیای روشن ای روشن تر از لبخند. شبم را روز کن در زیر سرپوش سیاهی ها. دلم تنگ است، بیا بنگر چه غمگین و غریبانه در این ایوان سرپوشیده وین تالاب مالامال. دلی خوش کردم با این پرستوها و ماهیها و این نیلوفر آبی و این تالاب مهتابی. بیا ای هم گناه من در این برزخ، بهشتم نیز و هم دوزخ. به دیدارم بیا ای هم گناه ای مهربان با من، که اینان زود می پوشند رو در خوابهای بیگناهی ها و من می مانم و بیداد بیخوابی. در این ایوان سرپوشیده متروک شب افتاده است و در تالاب من دیری است که در خوابند آن نیلوفر آبی و ماهی ها پرستوها. یا امشب که بس تاریک و تنهایم که می ترسم تو را خورشید پندارند و می ترسم همه از خواب برخیزند و می ترسم همه از خواب برخیزند و می ترسم که چشم از خواب بردارند. نمی خواهم ببیند هیچ کس ما را، نمی خواهم بداند هیچ کس ما را. و نیلوفر که سر بر می کشد از آب، پرستوها که با پرواز و با آواز و ماهی ها که با آن رقص غوغایی نمی خواهم بفهمانند بیدارند. شب افتاده است و من تنها و تاریکم در این ایوان و در تالاب من دیری است در خوابند پرستوها و ماهی ها و آن نیلوفر آبی. بیا ای مهربان با من، بیا ای یاد مهتابی. به قلم مهدی اخوان ثالث. آوا زرین پاشکی.